Prezidenti Cumhuriyeti Tacikistan asosguzari sulh-u vahdat-i milli peshvoyi millat muhtaram Imom Ali Rahmon. تنانوی عزیز پیش از سبا به همه شما حاضرین گرامی و تمام ساکنان مهمان نواز نایه خواننگ برای دستگیری سیاست دولت و حکومت و عزم و تلاش وطن دوستانه اتان به خاطر آبادی این گوشه بیشتاسای وطنمان ایساری سپاس و منتداری می نماند. آرزومندی آن هستم که در خاندان هر یک ساکن نایه فضای آرام و آسوده و فیض و برکت تأمین باشد و همه اقدام و تشبوس‌هایتان به خاطر پیشرفت کشور عزیزمان عملی گردد. نایه خواننگ
یکی از گوشه‌های خوشباد هوای تاجستان بوده. قلمرو آن در زمان‌های خیلی قدیم با نام مونک معروف بوده است و این موضع از دوره‌های باستان با تاریخ پرغناوت و طبیعت دلفریب، مردم میهمان نواز و هنرمند، مردان با ننگ و ناموس و ادیبان و دانشمندانش شهرت داشته است. طبق معلومات تاریخی، سرزمین خاورینگ در برابر قدیمترین مضافات آسیای مرکزی بودنش، اینچنین از جمله مرکزهای تجارتی و فرهنگی به حساب رفته. در عصرهای میانه شاهرای بزرگ ابریشم از حدود آن میگذشته است. باعث افتخار و سرفرازی مردم نواحی خاورینگ است که در قلمرو دیار آنها موضع‌های دلفریب و ناتکرار طبیعی، مکان‌های تاریخی و مقبره و آرامگاه‌های بزرگان علم و عرفان گذشته امان موجودند. خاطر نشان می‌سازم که سال‌های 70-80 عصر گذشته از جانب باستان‌شناسان چندین مسکن‌های زیست قدیمی از جمله باشگاه‌های لاهوتی، کلدره، خانه‌های سوادره و چشمه نگار حفریات شده، شماره زیادی اسباب و آلات آن دوره‌ها به دست آمده است. امروز سیاحان داخلی و خارجی از تماشای شکوه و شهامت چلچنار و چشمه‌های مصفا، قدم جای قهرمان خلق تاجیک واسی و آرامگاه شخصیت‌های معروف با مثل سلطان اویس، ایوبی انصاری و اولیای زوالک حلاوت برده، دایر به تاریخ دیرینه، رسم و آیین‌های باستانی و اجداد شرفمند و تمدن ساز خلقمان معلومات واقعی می‌گیرند. با کمال قناعتمندی ایثار می‌دارم که ساکنان زحمتقرین ناحیه خاورینگ تا دوران صاحب سلالی نیز با تکیه به تجربه سازنده گذشتگان خیش، با احساس بلند وطن دوستی و افتخار از دولتداری ملی، کارهای سازندگی و آبادانی دیار کهن‌بنیاد و زیبا منظر خود را وسعت داده، به دستاوردهای خیلی نظررس نائب گردیدند. محض همین زحمت صاف دلانه و وطن دوستانه شماست که ما حالا در این وزشگاه نوبنیاد نایه جمع آمده. با شکرگزاری از دوران صاحب استقلالی و دولت آرام و آسوده امان، چاره بینی و ملاقات دوستانه برگزار می نماییم. همچنین محض کوشش پیوسته و حیثی بلندی وطنداری شماست که امروز نایه و دیهات آن نظر به چند سال پیش خیلی آباد و پیشرفته گردیده، سیمای خود را به کلی تغییر داده است. حکومت مملکت نیز تا امروز برای پیشرفت نایه خاورینگ و حل و فصل مشکلات آن همه تدبیرهای ضروری را عملی کرده ایستاده است و این روند را مینبد نیز ادامه خواهد داد. تنها سالهای آخر در اساس دستور سپارش های پرزیدنت مملکت، ساختمان ده ها انشاءات تعینات گوناگون از جمله کارخانه و کارگاه های صنعتی، مؤسسه های تعلیمی و فرهنگی، مرکز های خدمت رسانی، بنیاد و تعمیر و تجدید راه ها و انفراستراکچر سیاحی با مهیا نمودن هزارها جای های کاری به انجام رسانیده شدند. یعنی حکومت مملکت در قطار دیگر ناحیه دوردست کوهستان برای ترقیات ناحیه خاورینگ و بهتر گردانیدن شرایط زندگی اهالی از همه ذخیره و امکانات استفاده کرده ایستاده است. در این روند هر یک ساکن وطن دوست ناحیه را نیز ضرور است که یادگاری های تاریخی و طبیعت ناتکرار دیار خود را احتیاط و حفظ نمایند و در برابر این هرگز فراموش نسازد که گذشتگانمان به ما یادگاری های گرانبهای معماری و تاریخی،
علمی و ادبی و فرهنگی را به میراث گذاشته، ما را همیشه به دوست داشتن وطن یعنی مرز و بوم اجدادی، وحدت و یگانگی، آبادکاری و سازندگی، علم و دانش آموزی و رعایت آداب و اخلاق حمیده هدایت کردند. حکومت مملکت تصمیم دارد که علاوه به عملی گردانیدن چاره ها در سمت رشد ناحیه مینبد، در زمینه موضع های طبیعی و تاریخی، یادگارهای نادر و طبیعت زیبای این دیار بر رشد سیاحی توجه مخصوص ظاهر نموده، برای بنیاد انفراساختار ضروری و در این اساس جلب هرچی بیشتر سیاحان داخلی و خارجی تدبیرهای مؤثر اندیشد. باور دارم که ساکنان باننگ و ناموس ناحیه خاولین در آینده نیست در روند سیاست سازنده و بنیادکارانه دولت و حکومت کشور با نیروی تازه و غیرت دوچند شرکت ورزیده برای استقبال سزاوار جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی امان دوچند زحمت میکشند. با استفاده از فرصت مناسب همه شما حاضرین ارجمند و تمام ساکنان ناحیه خاولین را به افتخار سالگرد 28 استقلالیت و آزادی وطنی عزیزمان صمیمانه تبریک گفته، به هر یک شما خانه آباد، اقبال بلند و برار و موفقیت آرزومندم. همیشه سر بلند و کامیاب باشید همیاران عزیز. از این انجمن هزاران بلای و هزاران جفا کشیدم، اگرچه بدارالحزن سری سرفرازی مرا خم نکرد، نه تیغ و نه تیر و نه بند و رسن. رسید دیز سلطان اویسین پیام که رو تو در این بزم و میگو سخن، نخوست سروری سروران را درود، زی سلطان قرنی زی پیری کهن. بگو که وطن را نمودی بهیشت، هزار را فریند زی خلق و زی من. دعا و درودم تو را در پیست که باشی همیشه به بخت وطن. ای مردم، خوشبختم که امروز با هدایت سلطان پیران در بزم شاهانه این گوشه آباد و زیبای دیار عزیزمان که در طول تاریخ در مسیر راه ابریشم با کشاورزی و باغداری و هنرهای مردمی معروف، با عزیز و اولیاهای خود مشهور و سیرانگاه سیاحان و زیارتگاه مردمان بوده، از برکت پیشوای ملت تحت لوای صلح و وحدت ملی باز هم شهرت یار گردیده است شرکت می نمایم. سرفرازم که
شما توانستید تحت سروری فرزندی خیردمند و قهرمانی اصیل ملت ارمان های هزار ساله ما را عملی نماید. درود و ثنا به سروری سروران، درود و ثنا به سروری سروران، پاینده باد دولتی صاحب اختیار، پاینده باد زنده باد ملتی کهن بنیادی تاجیک، زنده باد زنده باد زنده باد. بر شکوهی ملک دل بسپردیم، باری سخت زندگی را بردیم، تا رسد روز سعادت خلق را خون دل بهر وطن خوردیم، خون دل بهر وطن خوردیم. بهر پاس خاطر بگذشته ها، بهر ناموس و تلاش زنده ها، شواری ها برخورده خلق دنیا را زیراه دوستی از دل و جان دستشان افشرده. وطن آباد شد با ننگوار، روزهای گرم و هم شبهای تار، صاحب ملک نیاگان ما، ارج نسل خلق پرشان ما. بحر پاسی خاطر بگذشته ها، بحر ناموس و تلاش زنده ها، ما دل آنا کسان نزورده ایم، گرچه با دشواری ها برخورده ایم، دنیا را زیراه دوستی از دل و جان دستشان افشرده ای. بر ملتی ما سرور است، عزمی ما آبادی این کشور است، افتخار مردمی ما زین وطن، روز از روز اقتدارش بهتر است. بحر پاسی خاطر بگذشته ها، بحر ناموس و تلاش زنده ها، ما دل آنا کسان نازورده ایم، گرچه با دشواری ها برخورده ایم، خلق دنیا را زیراه دوستی از دل و جان دستشان افشرده ایم، خلق دنیا را زیراه دوستی از دل و جان دستشان افشرده Thank you.
چو همیشه شهرگی سوید دست خبرداری کنم از زهرگی سوید باد بوی گلی رخ ساری تارد به مشام باد بوی گلی رخ ساری تارد به مشام بیشوم محبسی پنجرگی سوید شوام محبسی پنجره ای گسوید دختری خوشگلی کوهستانی مثل کبکی در ای خطرانی سبی خوبانی خوشنکتی از رشتانی لعلی زیبایی بدخشانی بسارخشانی بلکی آهو برای وادی زرفشانی دختری خوشگلی کوهستانی دختری خوشگلی کوهستانی شابانی هنر شور میده دلها را دختری خوشگلی کوهستانی مثل کبکی در این خطرانی سبی خوبانی خوشنکتی از رشتانی لعلی زیبایی بدخشانی بسارخشانی بلکی آهو برای وادی زرفشانی دختری خوشگلی کوهستانی دختری خوشگلی کوهستانی خوشگلی کوهستانی مثل کبکی در این خطرانی سبی خوبانی خوشنکتی از رشتانی لعلی زیبایی بدخشانی بسارخشانی بلکی آهو برای وادی زرفشانی دختری خوشگلی کوهستانی دختری خوشگلی کوهستانی دختری خوشگلی کوهستانی Moment.
کیاری تدان خدا در غم کی سخت فیگاری بیهوده نگو یار هزاران گپی بسیار بیهوده نگو یار هزاران گپی بسیار تدان خدا یار بغیری من نداری تدان خدا یار بغیری من نداری مرجو کلفی گیره بون با گردنی دل برک تو دیلک
کسی نیافت های درک سوفی سیا پرپرک یار میره و سرسرک یار میره و سرسرک یار میره و سرسرک زبانیه شوخی
لبسلی بالجوانه رو کلچهی قیماخی لبسلی بالجوانه رو کلچهی قیماخی زبنده زبنده دیدگی دینه بنده زبنده زبنده دیدگی دینه بنده
Thank you.
افشان کاکو لفشان گل با دامان با گل افشان مستی نازو مستی سبا چشم های شوخ و شهلا زوقی دل های مستی نازو مستی سبا چشم های شوخ و شهلا زوقی دل های پیچو تا بی سر بی قامت میکند صدها قیامت از دینی ما غم را باید زندگی شیرین نماید بچو تا بی سر بی قامت میکند صدها قیامت از دینی ما غم را باید زندگی شیرین نماید دامن افشان کاکل افشان گل با دامانی چشم های شوخ و شهلا زوق دل های شوکی باز مستم از خمار یار یار ای تو جان و تن دیزی ما مکن مکن نگار گل نوار من میشوی تو خواه یار یار پیچو تا بی سر بی قامت میکند صدها قیامت از دینی ما غم را باید زندگی شیرین نماید پیچو تا بی سر بی قامت میکند صدا قیامت از دلی ما غم را باید زندگی شیرین نماید دلم دیوانه بود دیوانه تر شد دلم آواره بود آواره تر شد دلی به خانم را خانه دادی چرا دل را به یک بگانه دادی دلم دیوانه تر شد دلم آواره تر شد تو رفتی و دلم خونی جگر شد تو رفتی و دلم خونی جگر شد فلک با من جفا کرد تو را از من جدا از من جدا کرد فلک با من فلک با من جدا کرد تو را از من جدا از من جدا کرد فلک داد و فلک داد و فلک داد فلک از دست تو صدا داد و فریاد از آن روز فلک ما را جدا کرد ندیدم لحظه بدون ایشان فلک با من فلک با من جفا کرد تو رو از من جدا از من جدا کرد فلک با من فلک با من جفا کرد تو رو از من جدا از من جدا کرد دلی من ای دلی من ای دلی من دلی من بسوزی از غمی به حاصلی من دلی من از آن روز کی عاشق اشتهی تو دلی من نبودا سودگی در من زیلی اسرار جهانت کنم آه منم واله لحنی خوشت شعر بگو میل لبانت کنم راز بگو تا که نهانت کنم والم شیدای وصالی تویم سری کف بوس روانت کنم بالا و شیدای وصالی تویم لب سری کف بوس روانت کنم در خانه های بدلی میکده خانه دل آکی مکانت کنم گر خانه های
کنم، سرخط اسرار جهانت کنم. آه منم والای لحنی خوشت، شعر بگو میلی لبانت کنم، راز بگو تا که نهانت کنم. Kiss the
همین تن تنک دیدیم کیستی خال است ما همین تن تنک دیدیم کیستی خال شب فروزی مرحبا شاد آمدی